داستانی که میخوام واسهتون تعریف کنم برمیگرده به حدوداً 4 سال پیش. اون موقع ها من رشته حسابداری قبول شده بودم. توی شهر ما کار به فراوانی تهران نبود و بیشتر جوانا واسه کار و تحصیل می اومدن تهران. منم برای کار به تهران اومده بودم. پیش مادر بزرگ پیرم زندگی می کردم. واسه این که به پدر مادرم هم سر بزنم گاهی هفته یه بار یا 2 هفته یه بار می رفتم به زادگاه خودم رامسر. یه مدتی بود که مادرم گیر داده بود که باید واسط زن بگیریم. خانواده من شدیداً مذهبی بودن و معتقد بودن پسر باید خیلی زود زن بگیره. منم که همه انرژیمو گذاشته بودم واسه کار و پسنداز و اصلا هیچ فکری واسه یه زن گرفتن نداشتم. برخلاف رفقام و دوروریام خودم با هیچ دختری رابطه نداشتم که بخوام با عشق ازدواج کنم. انقدر بی دست و پا بودم که همه چیزو سپردم به مادرم و خواهرم. گفتم شماها اگه کسی رو بپسندید منم میپسندم. یه روزی از همین روزا که من سر کار بودم مامانم زنگ زد. گفت تو روزه هایی که میرم یه دختر خوب پسندیدم، هم خوشگل و هم هنرمند. باید بیای ببینیش تا ببینم نظر تو چیه. اگه تو هم راضی باشی شیرینی خوردش کنیم تا خیالمون راحت بشه که مال خودمونه. مامان من به شدت زن کمالگرایی بود. با همین کمالگراییش توی تربیت من و خواهرم دهنمون رو سرویس کرده بود. به خاطر همین وقتی که اینقدر از این دختر تعریف کرد مطمئن شدم دختر خیلی خوبیه. انقدر کنجکاو شده بودم که حد نداشت. با وجود اینکه صاحب کارم خیلی بد اخلاق بود و اصلا به راحتی مرخصی نمیداد، ولی ازش خواستم از مرخصی های ما بهم بده و واجبه که برم. خلاصه هر جوری که بود همون شب ساعت 10 راه افتادم. با وجود خستگی که داشتم ولی دلم طاقت نمی آورد که صبح راه بیفتم. همون شبونه راه افتادم. جاده خوب و خلوت بود و توی مسیر اذیت نشدم. نزدیکای آمل بودم که چند تا وانتی میوه فروش دیدم. گفتم بذار دست خالی نرم و یه کمکی هم به پدرم کنم. قبلا شده بود که از این وانتی ها خرید کنم و معمولا بار خوب و با قیمت خوب می آوردن. زدم کنار آخرین وانتی پیاده شدم. یه مرد تقریبا مسنی وایساده بود کنار وانت و صورتشو کاملا پوشونده بود. چشماش یه حالتی داشت ولی نگاش نکردم که یه وقت معذب نشه. رفتم جلو و بهش سلام کردم. گفتم واسه من از این میوهات 1 کیلو بذار. به سختی دستشو میبرد روی میوه ها و میکشید. از نحوه کار کردنش شستم خبردار شد که نابیناست. معلوم بود این ازش بر نمیاد که کاری انجام بده. گفتم عمو میخوای کمکت کنم؟ گفت آره بیا خودت واسه خودت بکش. منم خودم همه کارو رو انجام دادم. تشکر کردم و اومدم میوه ها رو بذارم توی ماشین که گفت پسرم مسیرت کجاست؟ گفتم رامسر. گفت میشه خواهش کنم منو تا عباس آباد ببری؟ گفتم آره عمو چرا نمیشه. ولی خب ماشینت چی میشه؟ گفت این بار پسرمه، خودش الان میاد میبره. واسه منطقی نبود که ماشینشو با بارش همینجوری وسط جاده ول کنه، ولی خوب به من که ربط نداشت. کمکش کردم سوار بشه. تا برسیم چند بار ازش سوالهای مختلف کردم
ولی هر بار پرت و پلا جواب داد، یا خودشو به خواب زد. منم همیشه آدم برونگرا و اجتماعی بودم و اصلا عادت نداشتم پیش کسی ساکت باشم، ولی متوجه شدم که این آقا برخلاف منه و منم کاری ازم بر نمیاد. انقدر از این کارش به هم برخورد که دیگه حرفی نزدم، به حال خودش رهاش کردم. تا عباس آباد مسیر زیادی داشتیم، واقعا خوابم گرفته بود. واسه همین ضبط رو روشن کردم که چند تا موزیک بذارم، تازه اونم با صدای خیلی کم، در حدی که این بنده خدا اذیت نشه. به محض پلی شدن موزیک برگشت سمتم و گفت خاموش کن، گوشم اذیت میکنه. دیگه واقعا داشت کفریم میکرد. دلم میخواست برگردم و هرچی از دهنم در میاد بهش بگم، ولی باز دلم واسش سوخت و هیچ چی نگفتم. ضبط و خاموش کردم، به مسیرم ادامه دادم. تون میرفتم که اینو بذارم عباس آباد و از دستش راحت بشم. معلوم بود از این پیرمردای رومخه که هیچ جوری نمیشه تحملش کرد. نزدیکای ساعت 3 صبح بود که رسیدم به اول عباس آباد. تو خود جاده اصلی بودیم که گفتم عباس آبادی کجا بزنم کنار؟ خونت کجاست؟ گفت به املاک اردوغانی که رسیدی بپیچ به چپ و برو داخل کوچه، خونمون اونجاست. توقع نداشتم به ام آدرس بده که مستقیم ببرمش خونش، ولی باز به خاطر نابینا بودنش به خودم نهیب زدم که هر جا میخواد ببرش. تو دلم با خدا معامله کردم. وقتی رسیدم توی خاکی گفت حالا بپیچ به چپ. خندم گرفت و گفتم عمو گرفتی ما رو؟ تو واقعا نمیبینی یا ما رو گرفتی؟ هیچ حرفی نزد. انقدر از دستش کلافه شده بودم که از حرفم پشیمون نشدم. گفت وایسا خونم همینجاست. واقعا بهم ثابت شده بود که این چشماش میبینه. نگران شده بودم. گفتم نکنه این خفگیری چیزی باشه. منم هیچ سلاح دفاعی نداشتم. وقتی که پیاده شد منم دلا شدم و یه سنگ متوسط از زیر پام برداشتم و فرو کردم تو جیبم. تو صندوق عقب یه سری انگور گذاشته بود که باید بهش میدادم. اونم رفت وایساد بغل صندوق. با اینکه جلوی چشمش نبودم اصلا امکان نداشت منو ببینه. گفت نترس، کاریت ندارم، نه دزدم و نه زورگیر. اون سنگو از جیبت در بیار تا شلوارتو پاره نکرده. همه موهای تنم سیخ شده بود. با وحشت بهش گفتم اما خدا وکیلی چی میخوای از من؟ بالاخره چشمت میبینه یا نه؟ باز جوابمو نداد و گفت لطفاً کمک کنی این 3 تا جعبه انگور رو ببرم توی خونه، بعدشم میرم و بیشتر از این بهت زحمت نمیدم. بهش گفتم باشه، کلید بده تا در خونت رو باز کنم. هیچی نگفت. گفتم شاید دوست نداره کلید رو به من بده که منطقیه. گفتم خب برو زنگ بزن بچت بگو من دارم میرم تو. گفت کسی خونه نیست، در بازه، هلش بده. در رو هل دادم و رفتم تو. یه باغ جلوی روم بود که پر از علف‌های هرز بلند که دیدم رو به شدت کم کرده بود. با جعبه های تو دستم کمی جلوتر رفتم و بلند داد زدم در خونه کجاست؟ کجا باید ببرم؟ برگشتم و پشت سرم رو نگاه کردم. دیدم نیست. به خودم گفتم نگاه کن چجوری نصف شبی اسیرت کردن. همون راهی که اومدم و برگشتم تا ببینم کجا مونده.
رفتم بیرون و دیدم بازم نیست. واقعا نبود، نه توی ماشین نه توی کوچه. بلند داد زدم عمو، انگورا تو کجا ببرم؟ کجا رفتی اصلا؟ ولی بیشتر از اینام نمیتونستم داد بزنم، چون بد ساعتی بود و مردم خواب بودن. دیگه خیلی کلافه شده بودن. رفتم دوباره توی باغ و یه نگاه انداختم اونجا. هیچ خبری نبود. اصلا بعید میدونستم یه خونه مسکونی باشه. جعبه های انگور رو همونجا توی باغ گذاشتم و اومدم بیرون. چند دقیقه جلوی ماشین راه رفتم که یه دفعه آقای محسن رو دیدم که داره به سمت ته کوچه میره. انگار داشت به مسجد میرفت، چون ته کوچه نور سبز دیدم. دویدم دنبالش. بنده خدا از نحوه اومدن من ترسید، ولی بهش گفتم من چند تا سوال دارم. در سبز رو نشونش دادم. گفتم آقا شما صاحب این خونه رو ندیدین؟ من همین الان ایشونو از آمل آوردم و رسوندم اینجا. واسش چند تا جعبه انگور آوردم، ولی یهو غیب شد. گفت من چند سال اینجا زندگی میکنم. پسرم احتمالاً داری اشتباه میگی، چون این باغ یه صاحب بیشتر نداره. اونم خانم گیلانیه که سالهاست آمریکاست. سر نزده، حتما آدرس اشتباه اومدی. گفتم خودش این در رو به من نشون داد. اصلا خودش گفت همینجا. تازه نابینام بود. شونه بالا انداخت و گفت پناه بر خدا و رفت به سمت ته کوچه. واقعا گیج و منگ شده بودم. انقدر استرس کشیده بودم که خار پاشنه پام عود کرد. رفتم از صندوق عقب کفش طبی مخصوصم رو بردارم که خشکم زد. کیسه های میوه‌ای که خریده بودم توی همشون به جای میوه سنگریزه بود. فکر کردم خواب آلودگی به هم فشار آورده و دارم توهم میزنم. نایلون میوه ها رو در آوردم. دیدم هیچ خبری از میوه ها نیست. هرچی هست سنگریزه است. اصلا امکان نداشت. احساس سنگینی میکردم. ترس داشت خفم میکرد. با سرعت پریدم پشت فرمون و از همون راهی که اومدم برگشتم. با سرعت 140 توی جاده میرفتم تا برسم به رامسر. انقدر استرس داشتم که همش از آینه نگاه میکردم که نکنه یه وقت اون یارو توی آینه ظاهر بشه. واسه اینکه این صدا دیگه توی مخم نره، ضبط رو روشن کردم و موزیک پلی کردم. با اون سرعتی که داشتم خودم رو زودتر از اون چیزی که خیال میکردم جلوی در خونه پدرم دیدم. ماشین رو پارک کردم. به سمت در خونه رفتم. میوه هایی که تبدیل به سنگ ریزه شده بودن رو توی باغچه بغل خالی کردم. حیف اون همه پولی که بابت این میوه ها داده بودم. کلید انداختم و رفتم داخل خونه. همه خواب بودن و آرامش برقرار بود. منم رفتم لباسامو عوض کردم و یه گوشه جا انداختم واسه خودم. خوابیدم. انقدر خوابم میومد که حتی بعید میدونم سرم به بالش رسیده باشه. با اون همه خستگی مغزم احتیاج داشت که استراحت کنه و همه اون اتفاقات عجیب غریبی که واسم افتاده بود رو حذف کنه. ولی متاسفانه نشد. آرامش و خواب راحت به ما نیامده بود. توی خوابم دیدم که دقیقاً کنار همون در سبز وایسادم و حیرونم. داشتم دور و برم رو نگاه میکردم. دنبال همون مرد نابینایی میگشتم که معلوم نبود واقعاً نابیناست یا این که داشت منو فریب میداد. همینطور که داشتم به دور و برم چشم مینداختم دیدم یه موجود خیلی قد بلند که حتی میشه گفت قدش به اندازه یه تیر چراغ بود به سمتم اومد.
سر تا پا از پارچه سیاه پوشیده شده بود. چهره نداشت ولی 2 جفت چشم کاملا سفید روی صورت داشت. هر لحظه جلوتر می اومد و من عقبتر می رفتم. به هم گفت چرا قورتو گم نمی کنی؟ با لکنت گفتم من دنبال اون آقایی می گردم که رسوندمش. آخه نابینا بود. به کمک من احتیاج داشت. به سمتم هجوم آورد و گفت کسی اینجا نابینا نیست. برو تا بلایی به سرت نیاوردم. وقتی به سمتم هجوم آورد به پشت پرتاب شدم. سرم حسابی درد گرفت. با وجود حرفایی که اون هیبت عجیب و غریب زد بازم قانع نشدم و گفتم داری دروغ میگی. تو همون مرد نابینایی که خودتو اون شکلی کرده بودی. داشتم داد میزدم که احساس کردم کسی داره تکونم میده. مادرم و پدرم و خواهرم بالای سرم نشسته بودن. یکی آبقند دستش بود، یکی بادم میزد، یکی هم شونه‌هامو میمالید. واقعا نگران شده بودم. حتی خودم هم انقدر قلبم مکم میزد که واسه خودم نگران شدم. خواهرم به شوخی میگفت انقدر مشتاق زن گرفتنه که شبا اینجوری میخوابه. بهشون نگفتم جریان چیه. گفتم یه چند وقتیه تو محیط کار با همکاران به اختلاف خوردم و به خاطر همین اعصابم به هم ریخته. ولی مشکل اون موقع من این نبود. اونام دیگه پاپیچم نشدن. از وقتی با اون حال از خواب بیدارم کرده بودن تنم میلرزید. خیلی سعی کردم لااقل جلوی خودم رو بگیرم و از بقیه حالم رو پنهون کنم. ولی نشد که نشد. هرچی به بقیه گفتم مزاحم خوابتون شدم. برید بخوابید. نمیخوام بیشتر از این اذیتتون کنم. ولی گفتم ما هم دیگه خوابمون نمیاد. ولی که خوابمون گرفت میریم میخوابیم. بابام اومد کنارم نشست و گفت چی به این حال و روز انداختتت پسرم؟ آدم که به خاطر اختلاف با همکاراش این نمیشه حال و روزش. تو یه چیزی هست که داری از ما مخفی میکنی. لااقل به من بگو بین خودمون میمونه. عقلانیش این بود که همه چیز رو واسه یه نفر بگم. گفتم آخه اگه بگم اینقدر پیش پا افتاده است که باورتون نمیشه. تو راه که بودم کلی اتفاق عجیب واسم افتاد. خلاصه بابام مجبورم کرد که همه چیز رو با جزئیات واسش تعریف کنم. از پیاده شدن واسه میوه خریدن بگیر تا همین خوابی که دیدم و باعث شد رعشه بگیرم. انگار از حرفایی که زده بودم اصلا خوشش نیومد. اصلا واکنش خیلی عجیب و غریبی بود. زد روی شونم و گفت پسرم اینا همش از خستگیه. نشستی پای حرفای خاله زنکی مامانت که میگفت من جن میبینم. بابا تو که تو جامعه ای دیگه چرا؟ تو که تحصیل کرده ای. تو چرا؟ این همش میشینه توی خونه حرفای زنای همسایه رو گوش میده و فکر و خیال میکنه. گفتم بابا به خدا با چشمای خودم دیدم. خوابم نبودم. دیگه خودم که به چشمای خودم اعتماد دارم. به خدا هر چی که گفتم راست بود. متاسفانه پدر من یه اخلاق بدی که داشت این بود که تا چیزی رو با چشمای خودش نمیدید باورش نمیشد و کلا با همین روی کرد بزرگ شده بودیم. متاسفانه مردای قدیم نصف بیشترشون همینن. من حواسم به این موضوع نبود. دیگه به بابام اصرار نکردم. کلا این موضوع رو گذاشتم کنار. به خاطر اینکه لرزشم رو کسی نبینه خواستم برم حموم. میدونستم حموم رفتن تو این موقعیت و با این اعصاب خرابی که من داشتم خیلی منطقی نبود. ولی چاره‌ای نبود و باید به بدنم شوک میدادم که لرزشم از بین بره. در کمال ناباوری نه جنی توی حموم دیدم نه اتفاق ترسناکی افتاد. به خاطر همین یک کم دلم قرص‌تر شد. حال بهتری پیدا کردم. از حموم که اومدم خواهرم اومد نشست پیشم و خواست عکس دختری که واسم پسندیدن رو نشونم بده. میگفت اسمش فرنازه و خیلی خوشگله. منم بی‌صبرانه منتظر بودم عکسش رو ببینم.
خواهرم میگفت خودش با گوشی خودش از فرناز عکس گرفته که عکس با فتوشاپ بهمون ندن. عکس رو نشونم داد. یکم که چه عرض کنم، فقط معلوم بود بالا سر یه دختر وایسادن و در حال حرکت کردن ازش عکس گرفتن. بهش گفتم این چه گوشی داغونیه که یه عکس درست حسابی نمیتونه بندازه. گفت نه بابا، تازه خریدمش، دوربینش هم خیلی خوبه. منتها من نخواستم تابلو بشه و فرناز بفهمه دارم ازش عکس میگیرم. به خاطر همین یکم عکس تار شد. گوشیشو گرفتم که کیفیت دوربینشو چک کنم. یه عکس همینجوری با دوربین روبروش گرفتم. بعدم نبود. فهمیدم همون حرف خودش درست‌تر بود. گوشی خواهرمو بهش دادم و رفتم با مامانم یکم صحبت کنم. مشغول درد و دل شد. همینطور داشت از مشکلات خودش میگفت که یه صدای جیغ گوشخراشی اومد. من و مامانم با وحشت رفتیم توی سالن و دیدیم گوشی خواهرم روی زمین افتاده. خود مریم داره از ترس میلرزه. یه عکسی جلوش باز بود. فوری رفتم سر گوشیو برداشتم. لعنت به اون لحظه. همون موجود لعنتی بود که توی خواب دیده بودمش. دقیقاً خودش، قد بلند، سر تا پا سیاه و دقیقاً روبرومون وایساده بود. قدش انقدر بلند بود که سرش توی عکس نیفتاده بود. خواهرم که در جریان نبود من این خوابو دیدم، واسه همین خیلی گنگ شده بود و اصلا نمیدونست جریان چیه. گوشی بردم دادم دست بابامون. گفتم همینه، حالا حرف منو باور میکنی؟ یه نگاهی انداخت و گوشی خاموش کرد و داد دستم. نمیدونم ترسید یا اعصابش خورد شد. مامانم رفته بود اسفند دود کنه. از ترسش اصلا راضی نشد که عکس رو نگاه کنه و ببینه که پسرش توی خواب چی رو دیده. تون صلوات میفرستاد و اسفند رو همه جای خونه میچرخون. حالا مطمئن شده بودم که اون لعنتی یه جای این خونه داره نفس میکشه. علاوه بر اذیت کردن من، قصد داره خانواده‌ام هم اذیت کنه. بیکار نمیشینه. چیزی که میدونستم این بود که مامانم از بچگی اجنه رو میدید. واسه مامانم نگران بودم که نکنه چشمش بهش بیفته و بترسه. مامان رفت 2 تا تخم مرغ آورد که واسمون بشکنه. گرچه هیچ وقت به تخم مرغ شکوندن و چشم و نظر اعتقاد نداشتم. مریم اونقدر اون روز ترسیده بود که همون عکس رو واسه دوستاش فرستاده بود و جریان رو تعریف کرده بود. اونا بهش شماره یه دعانویس رو داده بودن که دعایی میده که اجنه رو از خودت دور کنی. اگر هیچ کار مفیدی توی زندگیش نکرده بود، این یه کارش خیلی خوب بود. منو مجبور کرد که 2 روز بعد با هم بریم پیش این خانم. دقیقا مثل این فیلم ها بودش. لباس عجیب غریب و پر از زرق و برق، انگشترهای بزرگ و رنگ و بارنگ. ولی چیزی که مهم بود عمل کردش بود. به من گفت اجنه به زندگیت ورود کردن. هرچی دلیلشو پرسیدم نگفت. شاید خودش هم نمیدونست. گفت توی ماشینت یه طلسمه، همون باعث جذب شیاطینه. حقیقتا این یکی رو اصلا احتمال نمیدادم، ولی وقتی بعداً رفتم سر وقت ماشین دیدم راست میگفت. زیر موکت صندوق عقب یه کاغذ که با نخ حسابی گره خورده بود پیدا کردم. خود این دعانویسه گفته بود بنداز توی آب روون که بره. ولی من بعد جور کنجکاو بودم که ببینم توش چی نوشته. این دعانویس میگفت یه مرد چاق که موهای بور و کم پشتی هم داره، برای اینکه تو رو از میدون رقابت بدر کنه این طلسم برات آورده. منم هرچی توی دور اطرافم گشتم به هیچی نرسیدم جز همکارم. دقیقا همون مشخصات بود. مدتی بود که میدونستم داره زیرابمو میزنه، ولی هیچ وقت فکرشم نمی کردم انقدر آدم حقیر باشه که بره واسه من دعا و طلسم بگیره. البته توی کارش هم موفق نشده بود. من طلسمش رو باطل کردم و وصلتم با فرناز انجام شد. و وقتی رفتیم خواستگاریش و متوجه شدم از اون چیزی که فکرش رو می کردم خیلی زیباتر بود و از همه مهمتر این که اخلاق خیلی خوبی داشت. خدا رو شکر الان کاملا احساس خوشبختی میکنم. توی زندگیم چیزی کم ندارم.
شاید اگر همگی این اتفاقات نمی افتاد من اصلا متوجه نمی شدم که طلسمی واسه من گرفته شده بود و به کارم گره افتاده بود. واسه همین خدا رو شکر می کنم. امیدوارم دنیا انقدر جای قشنگی بشه که کسی واسه کسی طلسم نگیره.